پیتزا مارگاریتا یا نوشیدنی مارگاریتا. همه با شنیدن اسم مارگاریتا یاد پیتزای لذیذ و معروف مارگاریتا میافتیم. البته که مارگاریتا یه نوع نوشیدنی هم هستش که در جاهای مختلف جهان سرو میشه. اما من قصد دارم از تاریخچه پیتزا مارگاریتا صحبت کنم. مارگاریتا یه ملکه بودن که در اون زمان براشون غذاهای لذیذ فرانسوی سرو میشده. اما هیچ کدوم بعد از یه مدت باب میلش نبوده و همش خسته کننده بوده. برای همین از معروف‌ترین پیتزا زن شهر ناپل که یکی از شهرهای ایتالیا بودش درخواست میکنه بیاد و برای 3 مدل پیتزا بزنه. این شخص رافائل بوده. اولین پیتزا رو با کمک سیر و دومین پیتزا رو با کمک ماهی آنچووی درست میکنه که هیچ کدوم باب سلیقه ملکه نیستش. برای همین برای سومین پیتزا تلاش خودش رو میکنه و سعی میکنه با پرچم ایتالیا یه دونه پیتزا درست کنه. پرچم ایتالیا 3 رنگ داره: قرمز، سفید و سبز. سس رو قرمز میزنه، پنیر که سفید هستش و ریحون ایتالیایی. این رو برای ملکه سرو میکنه. ملکه خوشش میاد و ماه رو تاییدش رو میگیره و به خاطر اینکه اختصاصی واسه ملکه درست میشه اسمش رو میذاره پیتزای مارگاریتا. بعد از اون در جاهای مختلف جهان این پیتزا سرو میشه به اسم پیتزا مارگاریتا.